بعد از قرنی فکر کنم لایف شدیم. منتظر میمونم تا بچه ها بیان بالا. خب لایف شدم و لایف شد و تونستم که بیام بعد از خیلی وقت. امیدوارم که فرصت بشه که حرف بزنیم و فرصت بشه که سوال کنید و من بتونم که جواب بدم. خیلی وقت نیومدم. از دفعه آخری که توی استوری گفتم فکر میکنم ارتباطمون قطع میشه ساعت 8 صبح و ساعت 9:30 صبح 8:09 بود که اولین انفجارها شد و کلا دیگه اینترنت قطع شد. خیلی وقته که نیومدم. نمیدونم این چند وقتی خودم پس که استوری شاید رفتم ولی هیچ وقت دیگه لایو نتونستم بیام. خوشحالم که هستم و خوشحالم که میبینمتون. مرسی که دارید میپیوندید عزیزان من. خب زود زود بگید اگر که 9 اسفند من صبح اومدم و شب قبلش خواب دیدم که اینترنت قطع شده و من گفتم که بچه ممکنه برای یه مدتی نتونم ببینمتون، ولی واقعا فکر نمیکردم یک ساعت بعدش اون اتفاقها بیفته و اصلا کلا دیگه ما مدت‌ها در یک شوک خبری باشیم و در یک اتفاقاتی که اصلا انگار که امواجش تمامی نداره. منم خوشحالم که اومدم هانیه. امیدوارم که همگی خوب و خوش باشید. بچه‌ها سوالاتون رو بکنید، من سوالا رو جواب بدم. خیلی وقت نیومدم. بعد بچهای زیادی هم هستن که تازه واردن و مباحث رو نمیدونن. حالا من که خیلی وقت بود که هی به هم میگفتن این مباحث جان چیز و معرفت نفس رو بنویس اینایی که راجبش حرف میزنی بنویس و من هی تنبلی میکردم. بعد همش هم من جز اون آدماییم که یا اصلا دیگه ادیت آخر هم بشه بعد مثلا حالا بذاریم. بعد دیدم من که نمیخوام کتاب حالا بفروشم که حالا اگرم خواستم بفروشم یه روزی حتما این چیزای اضافه تری توش هست. اون چه که درس هاست برای بچه‌هایی که میان گذاشته بشه. حالا همون جوری هم غلط غلط یک کمی ادیت نکرده، غلط تایپی داره، ببخشید، ولی بهتر بود که باشه این، برای اینکه خیلی ها نوشتاری بهتر میفهمن، یعنی چیزی رو میخونن بهتر میفهمن. و اینکه اینو حواستون باشه که دقت کنید کسانی که در آموزش هستید، حواستون باشه که شیوه آموزشتون رو به یاد بیارید. این خیلی کمک میکنه. من خودم نوشتاری نبودم، من تصویری بودم، ولی خب خیلی ها نوشتاری هن و وقتی میخونن میفهمن و بهتر برشون جا میفته. میرم که سوالها رو جواب بدم. اگر سوال کنید، منم دلتنگتون بودم ولی کن سوالها رو تکرار چیز کنیم. یکی از دوستان نوشته با تکرار چه کنیم؟ تکرار اگر که یک کار خوبه تبدیل به عادت مؤثر و مفیده، اگر یک کار بده تبدیل به عادت مخربه. ولی کن تکراری که در روابط به وجود میاد اون خیلی بده. یعنی تکراری که در روابط عاطفی فردی و کاری شما به وجود میاد، یعنی مثلا شما با هر کسی که وارد رابطه میشید به یک سرانجام تقریبا واحدی میرسه. یعنی یا شما مثلا از یه ور با اون مثلا بازجویی میکنید، دفعه بعد ممکنه بازجویی میشید، و یا اینکه اصلا بازجویی میکنن شما رو و بازجویی میشه. یعنی هر هی تکرار میشه. اینه که احتیاج داره که به اینکه واکاوی بشید و اینکه ببینید که ذهن داره به چه الگوی تکراری چسبیده، چرا چسبیده، کی چسبیده و حافظه سلولی که بر اساس اون داره الان شما رو کنترل میکنه چیه. خیلی وقتا آدما تعجب میکنن از اینکه همیشه به آدمایی جذب میشن که بهشون صدمه میزنن. چرا این کار میکنن؟ چون قرار از اون یه درسی بگیرن. درس رو نگرفته فرار میکنن، میرن به نفر بعدی و تکرار به وجود میاد. نمیدونم منظورتون از تکرار چیه. شستن دستم میتونه تکرار باشه که وسواسه و در نتیجه ترسه. تکرار چی؟ تکرار اتفاقات، تکرار سناریوهای دائمی، تکرار آدمهای مشابه، ترس‌های تکراری، وسواس تکراری. چی تکراری؟ افکار تکراری. باید ببینم چی دارین میگید. و این توی واکاوی ها پیدا میشه. ما در واکاوی ها 4 جلسه است واکاوی. بعد از اون اگر ادامه پیدا میکنه دیگه مشاور است. در واکاوی ها ما میگردیم ببینیم که اون بذر اولیه‌ای که تا زیر 7 سالم بوده چه اتفاق کوچک و بی‌مقداری بوده که تمام زندگی ما رو تحت تاثیرش داره قرار میده و هر چیزی که داره اتفاق میفته کپی از اونه، یک کپی پررنگ‌تر.
و هر دفعه انگار لول بازی سنگین تر میشه، مثل وقتی که وزن بردارا دیدین اینا رو روشون اضافه میکنن و هی اضافه میشه. برای بدنسازی شما هی اضافه میکنید وزنها رو، برای رشد فردی هم اضافه میکنن وزنها رو، مگر اینکه شما ببینید که آقا اصلا من این بازی رو ادامه نمیدم و این وزنه رو بر نمیدارم. خب ببینم از اول چی گفتید. از کجا بدونم درس رو گرفتم و رفتم یا فرار کردم از درس؟ از اینجا که اگر تو درس رو گرفته باشی، خب در 3 مرحله داری درست عمل میکنی. اگر که فقط در جبهه ضعف فرار کردی. مثلا فرض کن بازیت بازجو منزویه، همسرتو بازجویی میکنی، بچه‌تو بازجویی میکنی، رئیست بازجوییت میکنه. بعد وقتی میریم با خودت تنها میشی، خودت رو بازجویی میکنی. این چی بود به بچه گفتم؟ چرا به شوهر گیر دادم؟ چرا به زنه گیر دادم؟ چرا اون به من اینجوری میگه؟ چجوری به خودش اجازه میده این رئیس به من اینجوری بگه؟ چرا جوابشو ندادی؟ باید اینو میگفتی، باید اونو میگفتی، و شروع میکنه مکالمه ذهنی با بازیگرای ذهن قدرتش. خب کسی که درسشو گرفته اینو فهمیده که فقط اون نقطه ضعف نیست که باید درست بشه، صحنه ضعف نیست که باید درست بشه، هر 3 صحنه باید درست بشه. آدما میرن پیش روانشناس، روانکاو، میگن که ما رو در صحنه ضعف نجات بده. به من بگو من پارتنرم رو چجوری کاری کنم که منو اذیت نکنه، منو شکنجه نکنه، منو بازجویی نکنه. ولی روی این کار نمیکنن که خب من خودم چند نفر رو بازجویی میکنم، چند نفر رو شکنجه میکنم، من خودم با خودم چه کار میکنم. زمانی که تونستی توی 3 تاش موفق باشی، کسی نگفته ما مجبوریم با تمام کسانی که بازی های ذهنی قدرتشون حاضر نیستن ترک کنن بمونیم. که البته اینو بهت بگم زمانی که تو در 3 صحنه بازی رو قطع میکنی، بازیگرهای ذهنی قدرتی خودشون تو رو ترک خواهند کرد. دلیلی ندارن دیگه برای بودن، کارشونو کردن، درسشونو دادن. من خوشحالم آزیما که تو رو میبینم. خب بریم. من بچه‌های قدیمی وفادار زیاد دارم که چند ساله دارن رو خودشون کار میکنن، من نتیجه های عالی گرفتم. خانم نادر، چرا پسری که به زنش خیانت میکنه ولی به زنش میرسه و مسافرت میبره و استوری عاشقانه نمیذاره مدام؟ برای اینکه این آقا زنش رو دوست داره و اسم اون کار خیانت نمیدونه. این آقا این زنش رو دوست داره این خانم رو داشته باشه، ولی بستنی لیسی رو هم دوست داره، ساندویچ کثیف رو هم دوست داره و فکر نمی‌کنه که داره خیانت میکنه. فکر میکنه اون یه مشغولیات و تفریحیه براش که به زنش چه ربطی داره. من که به زنم میرسم، دوستش هم دارم، همه جام سرش بلنده بابت من. تفاوت خیانت یا تفاوت معنای خیانت برای زنها و مردها خیلی مسئله ایجاد کرده، خیلی. خب و باعث میشه که خیلی چیزا به هم بخوره. مردی که به زنش میرسه ها، نه مردی که خیانت میکنه میگه توهم داری، تو خیالاتی شدی، تو خانوادت همه مریض روانی هستین، اصلا همینه که هست، میخوای بمون، میخوای برو راواز جاده دراز. نه، اون مرد داره خیانت میکنه. اون مرد حوله. ولی مردی که میگه به زنش هم میرسه فکر میکنه که مشکلی نداره دیگه، حالا رفته یه ساندویچ کثیفی هم خورده، از این و از دل خانم در میاره. در مورد موشمردگی توضیح میدید. ببینید کورتیزول، بهش میگن هورمون استرس، من به نظر من هورمون هوشیاریه. در زمانی که فرد در خطره یا حیوان در خطره، در بدنش ترشح میشه. برای چی؟ برای اینکه بدونه واکنش‌های دفاعی از خودش نشون بده، یا فرار کنه اگر که خیلی قویه دشمن، یا حمله کنه اگر که میتونه سوسکه بزنه، پلنگ فرار کنه. خب حالا یه حالت سومی هم هست که نمیتونه بزنه، نمیتونه فرار کنه، پلنگ اینجا پنجش تو گردنشه، داره میمیره. چه کار باید بکن؟ کورتیزول آیا دیگه اونجا معنایی داره؟
کورتیزول وظیفش اونجا این میشه که پیک میزنه از یه حدی بالا. مثلا اگر قراره روی 60-70 باشه تا فرار یا حمله بتونه اتفاق بیفته، کورتیزول خیلی بالاتر میره و بی‌حسی بی‌حالی ایجاد میکنه. موش مردگی، موش نزد خودشو به مردن، قش کرده ولی زنده است. یعنی دلیلی نداره دیگه اون موقعی که داره میمیره سلسله اعصاب برای چی باید درد مخابره کنن؟ در نتیجه اون مرگ آروم خودش رو میبینه. حالا موش مردگی در آدم‌ها چجوری میشه؟ وقتی که اضطراب بسیار مزمن میشه و طولانی میشه و همینطور هست و اون سیکلش رو نمیتونه اجرا کنه، چون باید کورتیزول بیاد بالا و شب بره بخوابه پایین، بعد دوباره صبح بیاد بالا دوباره شب، که ما بتونیم انرژی داشته باشیم. این وسط اگر چیزی حمله شد بهمون 2 برابر ترش رو بشه، ضربان قلبمون بره بالا، بتونیم بدویم بتونیم بزنیم. خب حالا اگر این استرس مدام بود، یا مثلا یک آدمی مثلا طولانی مدت توی استرسی بود که انگار که همینجوری یه پلنگی داره دور خونش راه میره، کورتیزول نمیاد پایین، کورتیزول به طور دائم بالاست و این سیکل برانگیختگی و آرامش اتفاق نمیفته، به طور دائم بالاست، مزمنه. بعد اون آدم شبم نمیخوابه، یعنی درست اون لحظه‌ای که باید کمک کنه به خودش که کورتیزول بیاد پایین نمیخوابه، اون لحظه‌ای که باید کمک کنه به خودش اخبار نبینه، استرس نداشته باشه نمیکنه، مدیتیشن کنه نمیکنه و کورتیزول بیش از حد میره بالا، موش مردگی ایجاد میشه. دقیقاً عین همون که حیوان یا آدمی در لحظه مرگ چیزای حسیش دیگه قطع میشه، چون دیگه به درد نمیخوره. درد برای اینه که ما بفهمیم داره اتفاق بدی برامون میفته، ولی دیگه وقتی اتفاق بد افتاده دیگه درد معنی نداره. در نتیجه آدما حالتی از بی‌انگیزگی، حالتی از رخوت، حالتی از بی‌حسی که نه از چیزی خوشحال میشن، چیزی در بیرون برانگیخته نمیکنه دیگه. کورتیزول بیش از حد بالاست و بهش میگیم افسردگی. مثلا میل نداره، شوق نداره، صبح نمیتونه حجاش باشه، ساعت ها میتونه بشینه روبروشو نگاه کنه، این مال کورتیزول بالاست. کورتیزول بالا از اونجایی که در بدنه، از طریق بدن قابل کنترله، ولی نه الزاما با قرص، چیزی که آنن تجویز میشه. کورتیزول رو میشه با فعالیت بدنی پایین آورد، یعنی حرکاتی شبیه به زدن یا فرار، کیک باکسینگ یا دویدن، حرکاتی نزدیک به فرار و نزدیک به حمله، ضربه زدن به جسم بی خطر مثل بالش، دوش آب سرد، مدیتیشن. اینا راهایی که کورتیزول رو میاره پایین و از همه مهمتر خواب و آب کافی. من خیلی سال طول کشید تا فهمیدم که بشر برای حیاتش به اندازه هوا به خواب و آب کافی نیاز داره. خواب کافی، حالا من دیگه خیلی نهایتش رو استفاده میکنم، ولی دیگه شما باید ساعت 9:30 شب خواب باشید، برای اینکه سیکلی که کورتیزول توی اون میاد پایین، شما در طول روز تو استرسید، تو آشوبید، تو اینید، توی اونید، جنگ اینه اونه، خب شما باید بخوابید شب تا این بیاد پایین. اگه به طور معمول مدیتیشن نمی کردید باید بکنید، وقتی که چون ما در فضاهای پر استرسی داریم زندگی میکنیم. مدیتیشن کردن هم حتما این نیست که بشین چشاتو ببند اینطوری کنی، که مدیتیشن با چشم باز میشه کرد. هر روزمرگی رو میشه تبدیل به مدیتیشن کرد. شستن ظرف رو میتونید با شکل مدیتیشن انجام بدید، غذا پختن رو میتونید به شکل مدیتیشن انجام بدید. وقتی که شما اگه که این کار رو توی برنامه‌تون بذارید، ذهن خالی میکنه، ذهن احساس میکنه امنه، و وقتی که ذهن احساس امنیت میکنه، وقتی نفس شما مرتب باشه، وقتی نظم در کاراتون باشه، احساس امنیت ایجاد کنه. احساس امنیت میگه کورتیزول پایین، شیرشو میبنده، شما شب زودتر میخوابی، بهتر میشی. آخر دوشی که میگیرید 3 ثانیه سردش کنید. اگر حالت پنیک دارید یا مثلا کورتیزولتون بالاست، اینا پشت گردنتون رو با آب سرد خیس کنید. راه فیزیکی داره، چون فیزیکیه، چون در فیزیک اتفاق میفته، با فیزیک هم میشه کنترلش کرد. دکترها نظرشون بر اینه که با قرص با فیزیک کنترل کنن. من میگم راههای طبیعی هست، چون این راهها
عوارض جانبیش ممکنه ترشح دوپامین باشه یهو، ولی اونا عوارض جانبیش اصلا چیزای جالبی نیست. رو ارگانهای بدن تاثیر میذاره، رو کبد تاثیر میذاره. سعی کنید زندگی سالم تری کنید، سعی کنید بخوابید به موقع. یه موقعی من گفتم هر چی میکشید از بیخوابیتونه. یه عده خندیدن. به خدا هر چی میکشید از بیخوابیتونه. بخوابید انقدر سطح چیزتون میره بالا، سطح آرامشتون میره بالا. به موقع بخوابید. تا نصف شب، تا ساعت 12 که شب چشتون به گوشیه، بعدم میگیرید میخوابید، بعد خوابتون نمیبره خود، چون اون نور آبی گوشی کاملا ملاتونین رو ترشحش رو قطع کرده و شما برانگیخته اید، چون 1001 اخبار ناجورم دیدید. منم خوشحال شدم حالیه دیدمت. امیدوارم که به زودی مثل اون هفته تا این هفته که انقدر پیشرفت کرده بودی پیشرفت‌های بهتری داشته باشی. خب بازی که تا حد ممکن میشکنن با اطرافیان مثلا زیاد نمیشه و مرحله آخر شکنجهگر قربانی با خودمونه، چجور راحت بگذاریم؟ حتی با طلای دنیا پیش میاد. خب من دارم میگم ببین بازی ها تو 3 جبهه هست. خب زمانی تو ازش راحت میشی که تو 3 جبهه اتفاق افتاده باشه حذف کردنش، بازی نکردنش. اما هانیه این به معنای این نیستش که دیگه هیچ وقت پیش نمیاد بازی ها. که اگر من میفهمم چرا بارون میاد، اگر من میفهمم زمستون الان پیش بینی بارون میشه، من چتر برمیدارم میرم خونه میسازم. نمیشه که بارون نیاد، میاد. حتی یه آدمی هم که مثلا بازی شکنجهگر قربانی نداره، خب با یک شکنجهگر ممکنه برخورد کنه ولی تو تلش نمیفته. تویی هم که اگر یه بازی شکنجهگر قربانی داشتی، یه روزی از تو 3 جبهه عمل کردی موفق، 4 بارم امتحانت کردن بازم موفق بودی، یعنی اینکه مثلا تو دیگه هرگز با هیچ شکنجهگری روبرو نمیشی. شکنجهگرا اون برای گیت شما نه، شکنجهگرا میان. تو تغییر کردی، تو نه در موضع ضعفی و نه در موضع قدرت اگر یه قربانی سر راهت قرار بگیره. خب دیگه چی؟ دیگه یه هایی لایو نیستم، از صبح گفته بودم که میام لایو. این حجم از تضاد که این روزها میبینیم برای چیه؟ خب وقتی که یک تغییری شروع میشه، هی کوچیک کوچیک بزرگ میشه، این حجم رو هم میبینی. تضاد بوده، تضاد جزئی از این دنیاست، ولی الان درگیری ها بالاست و تضاد بین آدم ها بالاست. یه عده‌ای هم دامن میزنن بهش. ما زیاد کاری به بیرون نداریم، ما از درون سعی میکنیم. من همیشه هم گفتم سرنوشت یک ملتی رو سطح آگاهیشون تعیین میکنه و وقتی که سطح آگاهی تغییر کنه، آدما بیشتر خودشون رو بشناسن، رو شعور آگاهی خودشون کار کنن، این هسته گسترش پیدا میکنه. امیدواریم که این هسته گسترش پیدا کنه و وحدت بیشتری رو شاهد باشیم. سوال بعدی، من بی‌عدالتی اذیتم میکنه، در ماجراهای قرار میگیرم که بی‌عدالتی رو میبینم از آدمایی که خلافش رو ادعا کرده بودن. این چه درسی برای من داره؟ ببین وقتی که بازی ها تکراریه قطعا درسی داره، چون اینا رویاهای بیداری ما هستن و قطعا ما باشون روبرو شدیم تا یه چیزی رو بفهمیم. اما این که چه درسی داره رو من نمیتونم. ببین سناریوها خیلی خیلی متفاوته و درس‌ها بر اساس سناریوها و توی اون صحنه اتفاق افتاده. این که در مورد بی‌عدالتی اذیتت میکنه برای اینکه چیزی آدم رو اذیت میکنه که آدم احساسش رو کرده باشه. اگر که یه آدمی احساس کرده و یه آدم یه بچه‌ای مثلا فرض کن 3 ساله، به هر دلیل مسخره‌ای که الان اصلا تو ممکنه یادت نیاد یا اینکه یادت هم میاد بعد میگه مثلا خب یعنی چی، مثلا بیسکویت لبه شکسته رو دادن به من، بیسکویت درست رو دادن به اون یکی، بی‌عدالتی شد. این ممکنه امروز اصلا هیچ چیزی محلی از اعراب نداره، یادت هم نمیاد، شاید اصلا تو جمع هم مثلا راجبش بگی و بخندی، ولی حس بی‌عدالتی، حس این که عدالتی نیست و من مورد بی‌عدالتی قرار گرفتم، در حافظه سلولی سیو شده. این که بر اساس چه تجربه‌ای، بر اساس چه وضعی این حافظه سلولی سیو شده رو من تو واکاوی میتونم به تو بگم و ببینمه. اما
این که بی‌عدالتی اذیتم میکنه یعنی ببین ما یه چیزی از که زخم داشته باشیم بابتش. در یک ماجراهایی قرار میگیری که بی‌عدالتی رو ببینی. خب اینا رویاهای بیداری توه، ولی ریشش چیه رو من باید ببینم، گزاره به تو چیه رو من باید بدونم و بعد روش کار کنیم که گزاره رو تغییر بدیم. بی‌عدالتی در جهان هیچ وقت تموم نمیشه، چون منفعت تموم نمیشه و آدم‌های منفعت طلب تموم نمیشن و سهم ما اینه که نه بی‌عدالتی کنیم نه تا جایی که زورمون میرسه اجازه بدیم بهمون بی‌عدالتی کنن تا جایی که زورمون میرسه و در غیر اون صورت سعی کنیم که یه جور خودمون رو امن نگه داریم. حالا به چه شکلی رو بسته داره مورد به مورد، اما اینکه چرا چه درسی برای تو داره قشنگ باید اون اتفاق بدونم و بعد میتونیم راجبش با هم میبینیم. مثلا نه که من به تو بگم، با هم میبینیم و تو متقاعد میشی، درس تو میگیری. امیدوارم ببینمت. خب منم دلم بر شما تنگ شده بود. مرسی. همش سلام علیکه. اینا دلتنگ بودیم. بریم بالاتر ببینیم که چی دارید. ندارید چی؟ سوال کنید. به خدا سوال نکنید دیگه. کی ببخشیم؟ وقتی طرف از گذشته پشیمونه ببخشیم و بپذیریم. یک کسی یک کار اشتباهی کرده، بعد پشیمونه و میخواد که شما ببخشید. اگر که هی رفته برگشته پشیمون بوده، هی میخواسته ببخشید، این دیگه بازیه. ولی اگه واقعا یه بار یه کاری کرده ببخشید دیگه بابا، دیگه طرف گفت ببخشید. دفعه دوم اگه کرد بگوید دفعه بخشیدیم، دوباره داری میکنی. دفعه دوم دیگه یه بار اشتباهه، دوبار دیگه عمده، سه بار که دیگه اصلا قتل عمده. چرا از کسی ناراحت میشم؟ سکوت میکنم. چون والد بازجو داشتی. منزوی ها قهر میکنن، تقریبا تو میشه قهر میکنن و برای اینکه والد بازجو داشتن و خودشون هم بازجوهای قهاری هن. خود منزوی ها همینایی که قهر میکنن خودشون بازجوهای قهاری هن. اول و آخر همه رو بازجویی میکنن، ولی خدا نکنه یکی ازشون سوالی کنه یا چیزی بکنه یا اینکه ناراحتشون کنه، قهر میکنن. بازجو منزویه. برو یوتیوب رو ببین بعد بیا اینشالا بهتر. سلام و عرض ادب. هیچ بی‌عدالتی در جهان هستی اتفاق نمیفته. از اون قسمتی که شما دارید نگاه میکنید و معرفت نفس، منم میگم بی‌عدالتی نیست، ولی از دید بچه‌ای که بی‌عدالتی یعنی فرق و تفاوت میبینه بی‌عدالتی هست. از طریق آدم‌هایی هم که در بازی‌های ذهنی قدرتی هستند بی‌عدالتی خیلی اتفاق میفته. فقط اونجایش بی‌عدالتی نیست که ما باید سهم خودمون رو در این بازی ببینیم. چه بسا که ما هم در قبال دیگران غیر بی‌عدالت و غیر عادلانه رفتار کردیم، ولی آره از لحاظ معرفت نفس و از لحاظ کلی بی‌عدالتی در جهان هستی اتفاق نمیفته. چرا؟ چون هر چیزی رو معادلش رو برگشت میخوره. بی‌عدالتی اون موقعیه که من یه کاری رو بکنم و معادلش رو نبینم، نداشته باشم. نه الان 10 سال دیگه هم نداشته باشم، 100 سال دیگه هم نداشته باشم. ولی از اونجایی که وحدت وجودی هست و ما هر کاری میکنیم به خودمون میکنیم. اتفاقا الان داشتم با یک کسی صحبت میکردم، با یکی از بچه‌ها تجربه ای رو داره میکنه که توی مثلا شاید 30 سالگیش با کسی داشته، الان کسی دیگه ای داره باشون کار رو انجام میده و اینو بهش میگیم دیگه برابری ترازو، دیگه بی‌عدالتی نیست. خب من اصلا با مامانم نمیسازم، الانم ازش فاصله گرفتم. چه کار کنم؟ خب برای اینکه بازی داری باهاش، بازی ذهن قدرتی داری. من با مامانم نمیسازم. قبلا که بچه بودیم اون قوی تر بود، رفتارهایی رو میکرد که الان من دارم باهاش میکنم. این بازیه. بزرگ شدی، قوی شدی، چیزهایی رو که در گذشته
عین رفتارهایی که در گذشته باهات میکرد الان داری باهاش میکنی. ببین بازی چیه؟ بازی تو بشکن، چون فقط مربوط به مادرت نمیشه ها. بازی ها که فقط مربوط به یه نفر نیست. من میگم در صحنه ضعف ما عذاب میکشیم، اونجایی که یک کسی میتونه بره رو مخ ما، میتونه ما رو عصبی کنه، میتونه ما رو به سطح انفجاریمون برسه، اون صحنه ضعف ماست. یه صحنه هم هست که ما دیگران رو به این سطح میرسونیم، بعدم میریم خودمون رو به این سطح میرسونیم. ببین بازی چیه؟ بعد این بازی فقط با یک نفر دو نفر نیست، تو تمام سطوح روابطی هست، یا از این ورش یا از اون ورش. خب تازه ازدواج کردم و گاهی که حد و مرز تعیین میکنم عذاب وجدان میگیرم، برای اینکه هیبت گفتن دختر خوب اعتراض نمیکنه، دختر خوب اعتراض نمیکنه، نه این نگو بده زشته، الان چی فکر میکنن راجع بهت؟ بعد میای حد و مرزا رو تعیین میکنی، بعد شروع میکنی خودزنی. حالا این که حد و مرزا رو تعیین میکنی، من نمیتونم بگم. ببین موقع یک کشوری مرز دور خودش رو میخواد تعیین کنه، یک کشور دیگه میاد میگه که 4 متر اون برتر مرز من باید حواست باشه نیای. یه وقتایی سر اون 4-5 متر اختلاف میفته و ممکنه برخورد پیش بیاد. حالا چه برخورد یک نگاه سرد باشه، چه برخورد یک متلک باشه، چه برخورد یک مثلا برخورد جدی دعواتور باشه. بعد اون وقت در جبهه درونی شروع میکنی عذاب وجدان گرفتن. من همیشه میگم ما چیزی به نام عذاب وجدان نداریم، ما عذاب ذهن داریم. ذهن بهمون میگه یه چیزی بگو، یه کاری بکن، بعد میگه چرا گفتی، چرا کردی. اون تعیین حد و مرزایی رو که میگی کردی، قبل از اینی که به زبون بیاری کلی با خودت تو کلت تمرین کرده بودی، سناریوش رو کاملا آماده بودی، چه بسا و 4 نفر دیگه هم تعریف کرده بودی که آره اینجوری میکنن اینجوری میکنن. و بعد اون وقتی اون حد و مرز رو تعیین کردی، گفتی حالا دیگه راحت شد گفتم، و بعد از اون ور میری درونی خودزنی میکنی. بازی ها انقدر تکراریان و انقدر شبیهن که وقتی که من با بچه ها حرف میزنم میگن مگه تو خونه مایی؟ از کجا میفهمیم ما چی به هم میگیم، چی کار میکنیم؟ برای اینکه خیلی شبیه. بازی ها عین کپی رو کپی. فقط اونجایی که هسته اصلی اتفاق، اون بذر، اون خاطره تا دیده نشه، اتفاق خیلی خاصی در آگاهی نمیفته. چرا؟ چون که وقتی ما اون بذر رو میبینیم به تفاوت واقعیت و حقیقت پی میبریم. بچه‌هایی که با کاویار گرفتن میدونن. بارها هم این مثال رو زدم، خیلی ساده است. اگه یه بچه‌ای رو نمیبرن عروسی با خودشون، مهمونی نمیبرن، به خاطر این نیست که اون بچه رو کسی دوست نداره یا نمیخوانش. به خاطر این نیست، دوستش دارن و میخوانشن، ولی به خاطر اینکه تو اون مجلس بزرگترها نمیخوان بچه کوچیک باشه. ولی این بچه 4 بار این اتفاق برش بیفته، خواستنی نبودن میشه بذر وجودیش. منو به خودشون نمیبرن. یا یه بچه 4 بار بهش بدقولی بشه، احساس ناشی از بدقولی رو به شکل حافظه سلولی در سلول به سلول بدنش ثبت میکنه. احساس خواستنی نبودن ثبت میکنه. حالا این بچه بزرگ میشه 40 سالش، 30 سالش، 25 سالش، با هر اتفاقی در بیرون که بتونه این زخم دستکاری بشه، اون بچه گریه 3 سالگیش رو تنهایی خواهد کرد، نه گریه 30 سالگی رو. اگه بفهمه دوست داشت با هم دیگه رفتن بیرون، همونقدر ناراحت میشه که مامان باباش 3 سالگی گذاشتنش پیش مامان بزرگش رو رفتن. همون اتفاق تو بدنش میفته، همون اتفاق تو قلبش میفته، تو فیزیکش، تو سلولهای بدنش میفته، همون بغضه. بعد به خودش میگه حالا مثلا 2 نفر رفتن، مثلا به یکی تعریف میکنه، میگن او بابا تو چقدر گنده میکنی همه چیو. حالا رفتن بیرون با هم دیگه، رفتن بیرون، چه اهمیتی داره؟ اهمیت اتفاق امروز نداره، اهمیت اتفاق اون روز داره. ولی تفاوت بین واقعیت و حقیقت وقتی دیده میشه توسط فردی که داره واکاوی میشه، اتفاقی که معذرت میخوام میفته اینه که آگاه میشه که حافظه سلولی همونقدر بی اختیار داره برانگیخته میشه این غم، این قصه، این بغض، که اگر که من دارم پیاز پوست میکنم سلولای اشکیم فعال میشه، غده‌های اشکیم فعال میشه. یعنی فرمان بدنه، نه منطقه، نه احساس توشه، هیچی توش نیست، فقط فرمان بدنه.
و بدن رو میشه کنترل کرد. زمانی که تمرینش رو بگیرید، زمانی که گزاری بهتون رو بگیرید، بدن قابل کنترله. بچه‌ها دیدین که قطع نمیشن، چشش نزنم. خب من مدیتیشن کردم، دیر رسیدم لینا. چرا مدیتیشن کردی درست وقتی که من بعد 150 سال اومدم لایف؟ همه باید گوش میدن، چی پسر دختره خوبی هست. من هم بعد حمام چه گرم و چه سرد خواب آلودگی و رخوت میگیرم. بعد از حمام سرد نباید خواب آلودگی رخوت بگیری. خیلی تو حموم میمونی؟ نمیدونم. احتمالا دیدی دست و پات پیر میشه تو حموم احتمالا، چون حموم دوشی که آخرش سرده سرحال میاره. یکی دیگه هم پرسیده چرا بعد از دوش آب سرد صبح به جای اینکه سرحال باشم خوابم میگیره. واقعا نمیدونم، برم از علمای معرفت نفس بپرسم چرا بعد از دوش آب سرد خوابم میگیره. خب سرما کافا رو میبره بالا. در آیورودا ما 3 دوشا داریم، پیتا، کافا، واتا. کافا سنگینه، سرد و سنگینه. ممکنه طبیعتت به کافا نزدیکه، در فصل سرد که فصل کافا داره این اتفاق برات میفته، آب سردم اضافهش میکنه. احتمالاً اینه. اگر یه خورده کپولی هستی کافا داری، اگر پوست روشن داری کافا داری، و اگر که زود چاق میشی کافا داری. و کسی که کافا داره آره ممکنه بر اثر دوش هر چیزی که سرما رو تشدید میکنه احساس خواب آلودگی بگیری. کافا با مریضی، نه که کسی که کافا داره مریض قند میگیره ها، ولی میگم عوارض کافای خیلی سنگین، افسردگی، مرض قند و خیلی مریضی دیگه است. این آیورودا رو ببینید، با مزه است. آیورودا خیلی جالبه، من این موقع خیلی توش سر کردم. ولی کافا باعث میشه رخوت و خواب آلودگی بگیری. خب چرا خانواده من ثبات ندارن، هر لحظه به شکلی هست؟ خانواده‌تو خودتو با هم دیگه باید واکاوی کنم، چه میدونم. خب باید ببین هر لحظه به شکلی هست. بازی‌های متفاوت داریم. بعضی وقتا اینطوری نیستش که مثلا ما فقط یه بازی داریم، مثلا بازجو منزوی داریم، شکنجهگر قربانی داریم، بازجو منزوی داریم. بعد چه اتفاقی میفته؟ این نیستش که یه آدمی که مثلا بازجوه همیشه بازجوه. مثلا شما با برادرت ممکنه که امروز صبح اون ماشین رو دیشب بد پارک کرده، بعد در موضع ضعف شما بازجوییش میکنی. فرداش شما مثلا یه کاری کردی، قولی داده بودی یه کاری باید میکردی نکردی، اون شما رو بازجویی میکنه. ما شیفت میکنیم با آدمی که ساکته ممکنه یهو بسیار برانگیخته و بازجو عمل کنه، و یه آدمی که شکنجهگر قربانی داره ممکنه خیلی انفجاری عمل کنه، یا ممکن دچار غم‌های بی‌پایان بشه. ولی بازی ذهن قدرتی هم برای اینه که ما آدما رو به خودمون مشغول کنیم. چون نمیتونیم از راه مهر و عشق توجه دیگران رو بگیریم و فراموش کردیم این کار رو، میگیم بزن ولی من نگاه کن، دعوا کن ولی جلو من وایسا، به من فکر کن ولی فوش بده به من تو ذهنت. و این بازی ها به خاطر اینکه ما انرژی لطیف کثیف رد و بدل میکنیم. ما بچه‌ای که تازه واردن اینو بدونن، ما 2 جور غذا میخوریم، یکی غذای ضخیمه، انرژی ضخیمه همینایی که میخوریم، یکی هم انرژی لطیفه. ما احتیاج به روابط انسانی داریم، ولی از اونجایی که روابط مختل، مخدوشه و اذهان با هم دیگه در ارتباط هستن، به جای انرژی لطیف کثیف رد و بدل میشه. انرژی دعوا، انرژی خشم، انرژی قهر. و این دلیل تلون آدم هاست. به موقع خوابیدن و بیدار شدن ممکنه ارتعاش بالا بره و تغییر فرکانس اتفاق بیفته. قطعاً حال آدمی که به موقع میخوابه بهتره، قطعاً. یعنی خب منم اینطور نبوده که همیشه به موقع بخوابم. من دیگه خیلی به موقع میخوابیدم، 10:30 11 میخوابیدم، صبح مثلا 9:30 اینطور بیدار میشدم. و اگه دیرتر بیدار میشدم که خیلی حالم بد بود. ولی به محض اینکه شروع کردم که به موقع و درست بخوابم،
مثلا من دیگه 8 و نیم 9 میخوابم، صبحم ساعت یه موقع 3 و نیم، یه موقع 4 و نیم، 4 و نیم، دیگه 5 اگه بیدار شدم دیگه دیر بیدار شدم. بیدار میشم هم حتی اگر 2 شبم بیدار بشم، مثلا به بچه‌ها میگم ما 2 شب بیدار میشم، پاشو. میگه پاشم چیکار کنم؟ میگم همین کاری که خود تو روز میکنی. چیکار میکنی؟ مثلا کاری که میتونی بکنی. حالا بستگی هم داره که آدم تو خونه خودش تنها هست یا نیست، یا تو اتاق خودش تنها هست، اینا هم در نظر میشه گرفت. ولی اگه شب به موقع بخوابید، صبح به موقع پاشید، بین ساعت 5 صبح تا 7 صبح خودش یه روزه. 7 و نیم 8. باور کنید یه روز کامله. یه روز کامله که خیلی هم بیشتر از یه روز بازده داره، چون کسی شما رو چیز نمیکنه، قطع نمیکنه، تمرکز میتونه بالا باشه، نه کسی تلفنی زنگ میزنه، نه کسی میاد، نه کسی میره، نه کسی توقع داره شما جوابشو بدین. و اصلا انرژی طلوع هم یه انرژی عجیب غریبیه. به هر حال ما استفاده کردیم و خوب بود. شما هم توصیه میکنم. ساعت چنده؟ او رو مونده. به خدا پاسخ همه رو سعی میکنم بدم، دونه دونه بذار. سعی میکنم که بدم. در فصل گرم نه، در فصل سرد ممکنه که باعث نمیشه. در فصل گرم دوش آب سرد ممکنه باعث تولید گرمای بیشتر و خواب‌آلودگی بشه. چطور گرم چیزی؟ من تجربه‌ای ندارم. حالا شما دکترید، شاید بهتر میدونید. آره منم خوشحالم که کتابه داره حاضر میشه. حالا حاضر که نمیشه، خیلی زیاده. من الان خیلی شد. حالا مثلا میشینم مثلا از تو اون چیزی که نوشتم مثلا یه صفحه 2 صفحه رو تصحیح میکنم، یه خود اضافه میکنم، یه خود کم کم میفرستم روی هایلایت که بلکه بکنم این کارو، چون که از اون کاراست که زیرش در میرم. انشالله که درست میشه. عزیز دل، این که ما فقط خودمون هستیم و بیرون همش آینه هست، یعنی همه آدم یه جوری ما رو کامل کنن. البته کامل بودیم ولی باید می‌بینیم که متوجه بشیم بی‌نیازیم و خودمون عشقیم. خب این خروجی آخرشه. بله ما اینا قبول داریم، ولی راه رسیدن به اون چیه؟ مثل اینکه مثلا شما بری مثلا پیش یه روانشناسی، بعد روانپزشکی به شما بگه که شما تروما داری، شما اینو داری، شما اونو داری، شما اونو داری و نباید داشته باشی. خب چجوری نباید داشته باشم؟ اینکه دیگران آینه ما هستن که 100% آینه ما نیستن، حریفای تمرینی ما هستن برای اینکه درسامون رو بگیریم، معلمان ما هستن، بر اساس درسای ما سر راه ما قرار گرفتن. ولی اینکه صرف اینکه ما بدونیم جهان آینه ماست و ما برای این رسیدیم که به عشق برسیم کافیه، راهش چیه؟ چجوری باید به اینو دریافت کنیم؟ ایدئال ها، یعنی تصوراتی که ما داریم از یک چیز ایدئال خیلی خوبه. مثل که من بگم نه من تصمیمم بر اینه که برم مثلا برم سوئیس و اومدم که اصلا برم سوئیس زندگی کنم. خب چجوری میخوای بری سوئیس؟ الان ایرانی. غایت آرزوی زندگی من، حقیقت زندگی من این بوده که من در سوئیس زندگی کنم. بوده هم. اصلا من میگم اوکی. کجا میخوای بری؟ چجوری میخوای بری؟ از کدوم راه میخوای بری؟ با این آدما باید چیکار کنی؟ با این آینه ها. معرفت نفس راه نشون میده. معرفت نفس چراغه. راجع به ایدئال ها حرف نمیزنه. راجع به راهی که باید بری تا به ایدئالت برسی حرف میزنه. خب ما یه خانواده هستیم که طلاق خیلی تکرار میشه، برامون تنهایی تکرار میشه. چه ربطی داره به خانواده؟ طلاق و جدایی در نتیجه به نتیجه نرسیدن یک بازی ذهنی قدرتی یا شکستنشه. اگر یه آدمی الان مثلا بازی ذهنی قدرتیشو نشکسته در میره، در یک ازدواج دیگه دوباره باهاش روبرو میشه، در یک رابطه دیگه دوباره باهاش روبرو میشه. اگر میشکنه و میره و خودش حالش خوبه و اصلا تنهاست و تنهایی براش تنها موندن نیست، چه اشکال داره؟ کی گفته که همیشه باید مثلا آدما جفت باشن؟ اگر کسی با تنهایی خودش حالش خوبه، خب خوبه دیگه. خب من بعض رو میبینم ولی نمیتونم کنار بیام، نمیتونم ول کنم. علتش چیه؟ برای اینکه با ذهن میبینی. وقتی با ذهن خودتون رو بیل میزنین
بدتر میشه. ذهن نباید راجع به اون اظهار نظر کنه، اونو بیشترش میکنه. شما باید فرق واقعیت و حقیقت رو بفهمی و بعد در اثر تمرین هایی که بهت داده میشه بتونی رفتارهای شخص فردی خودتو که همیشه تکرار میکردی عوض کنی. ما تا زمانی که تکرار رفتاری داریم آدم های تکراری هستیم، در جهان تکراری و اتفاقات تکراری و آدم های تکراری و سناریوهای تکراری. چرا؟ چون ما تکراریم. خب راهش اینه که مراقبه کنیم برای اینکه به اون خودی و عشق برسیم. نه، راهش فقط مراقبه نیست. راهش فقط مراقبه نیست. اگه قرار بود همه آدما میشستن روز 4 جلسه مراقبه میکردن، همه حالشون خوب میشد، همه مشکلاتشون حل میشد، همه روابطشون خوب میشد، تو کاریشون، مالیشون، همه چیشون خوب میشد. به مراقبه نیست. این همه آدم دارن در سراسر دنیا مراقبه میکنن. روابطشون، روابط فردیشون درسته؟ خود شما روابط فردی درسته؟ دوش آب سر برای من معجزه میکنه، در حدی که روزم بعد از دوش شروع میشه. معمولا موثره. من به خاطر همسر بد اخلاق که کتک میزد الان بیماری خود ایمنی گرفتم. 2 بچه خوب بزرگ کردم، تحصیل کرده، اما بهای جانم تمام شد. الان چیکار کنم با خودم که مریضم، یه شوهر خودشیفته دارم؟ ببین، در بازی شکنجهگر قربانی یکی از دلایلی که زنها و مردها سالهای سال همدیگر آزار میدن، یکی میخوزنه یکی میخوره، شیفت میکنن ولی میمونن با هم و از هم دیگه جدا نمیشن، اینه که به هم معتادن، به اون انرژی معتادن و اون اعتیاد عوارض جانبیش همین مریضی و ایناست. مثل که مثلا بگی که موادی که میزنی خب به تو اثر میکنه دیگه. بعد از سالها، بعد اون وقت بیماری خود ایمنی گرفتی. وقتی که قربانی بسیار تحت فشاره، یاد میگیره که اول کم کم تمارض کنه که بلکه بتونه ضربه رو دفع کنه و حتی ممکنه از بچگی این عادت رو داشته باشه، چون آدمی که با مردیش شکنجهگر داره زندگی میکنه الگوی رفتار شکنجهگر رو داشته در خانواده، الگوی شکنجهگر قربانی بوده در خانواده، یا پدر بد اخلاقی یا مادر بد اخلاقی و بوده. فقط الان این شدیدتره احتمالاً. اما وقتی که شما بعد از یه مدتی که برای فرار از اون فشار خودت رو پشت یک مثلا آی حالم بده، آی مریضم اگر قرار داده باشی، بعد از یه مدتی بدن دیگه خود به خود این کار رو میکنه با شما. من چیزی که میتونم فقط به شما توصیه کنم اینه که بازی هاتون رو بشناسید، اگر ممکنه واکاوی بگیرید و به خودتون برسید. شما باید فضای شخصی خودتون داشته باشید. البته که همسر بد اخلاق شما الان دیگه سنش بالا رفته، اون قدم دیگه خیلی بد اخلاق نیست دیگه، اون قدم ببخشید معذرت میخوام وحشی بازی در نمیاره. ولی این رو هم بدونید که شما بازی شکنجهگر قربانی این نبوده که شما همیشه قربانی باشید. شما بلد بودید که چه کارش کنید. ابزارتون فرق میکرده. ابزار شکنجهگر و قربانی ها روبروی همدیگه قرار میگیرن، شیفت میکنن. یه بار این شکنجه میکنه، یه بار اون شکنجه میکنه. ممکنه که میزنه ولی یکی نیشه زبون میگه. باید ببینمتون تا بگم. چرا کاری هست که بیشتر موجی نشیم؟ در لحظه‌ای که اعلام میکنم حواستون باشه دیگه. پارتنر شکاک رو چه کنم؟ من خودم واقعا شکاک نیستم. بازجو، ولی بازجو که هستی. بازجو هم نیستی؟ فکر کنم هستی. نه عزیزم، فقط با مراقبه حل نمیشه این قضیه. شما یا خیلی جوانید یا اینکه اطلاعاتتون کافی نیست. با مراقبه تنها حل نمیشه. بحث طلاق نیست، بحث اینه که اعتیاد نیست، بحث اینه که طالب طلاق رفتن بچه‌هام نذاشتن جدا بشن و بچه‌ها خیلی برام مهم هستن. بله همیشه چیزش پیدا میشه. ببینید باور کنید اینی که دارم به شما میگم، نه اینکه شما اعتیاد دارید. ذهن یک شکنجهگر قربانی، ذهنی که شکنجهگر قربانی داره اعتیاد پیدا میکنه به طرف مقابلش و حتی تا بعد لب طلاق میرن و به خاطر ترس‌های خودتون حرف بچه‌تون بهتون اثر کرد که جلوتون گرفته شد. بچه‌ها برام خیلی مهم هستن. در یک خونه‌ای که کتک کاری میشه و همش بحث و دعواست، آیا واقعا بچه‌ها مهمن که این وسط نگهشون داشتیم؟ یا ما میترسیم از جدا شدن؟
در واقع خیلی وقتا اگر که این خونه ای که بسیار پر التهاب بچه‌ها جدا بشن، این تو خونه با پدر مادر باشه، اون تو خونه با پدر باشه، اون تو خونه با مادر باشه، هر دو طرف دارن سرویس میدن به بچه‌ها و بچه‌ها آرامش بیشتری دارن تا اینکه همینجور نفهمن دیگه زود پس که داره میتره که الان دعواشون میشه، الان کتک کاریشون میشه. گاهی بازن اشتباهش میگیریم نمیشه. شما دارین جواب این دوست عزیز جوانمون رو میدیم که فکر میکنیم مدیتیشن اول و آخر هر کاریه. مدیتیشن روزی که به ایران در یک همه‌گیری و همگانی وارد شد رو من خیلی خیلی خوب یادمه و ترانسندنتال مدیتیشن بود آوردن و از اون من فکر میکنم من 40 سال بیشتره که با مدیتیشن آشنا هستم و اینکه یک کسی بگه که و سالها هم مدیتیشن کردم، الان مدیتیشن شکل‌های دیگری داره برای من، ولی اینکه یک کسی ادعا کنه که مدیتیشن راه رهایی بشره، من میگم جوانه حتما. راجع به خجالت و شرم درون لطفاً توضیح بدید و بدبینی و اعتیاد. خجالت و شرم درون، ببین خجالت، بدبینی، شرم و اعتیاد از یک چشم آب میخوره. بدبینی جای دیگریه، اما برای کسی که والد بازجوی بسیار بازجو داشته که خیلی سوال جواب میشده و خیلی تحقیر میشده، یعنی هم بازجو منزوی داشته هم شکنجهگر قربانی، خیلی طبیعیه که امروز اگر هر کاری میکنه والد شکنجهگرش که درونی شده و امروز داره از تو میخورتش بهش بگه خیلی آدم کمی هستی، حقیری، چیزی، اینی، ذلیلی، ضعیفی، شرم کن، خجالت بکش. اون از درون داره اینو میگه. شرم والدیه که داره به شما شرم میده، والد درونی. وقتی ما میگیم والد درونی شرم میداده یه موقعی الان درونی شده، منظور نیست چوب برداریم بیفتیم دنبال پدر مادرها که چرا به من شرم دادید. اونا این کار باید میکردن و شما باید از این شما باید رها بشید. اعتیادم راه فراره. اعتیاد مال فراره، برای اینکه فرار کنه اون آدم از اون وضعیت. اعتیاد یکی از گزاره های بی منزویاست. منزویا میرن دنبال اعتیاد. حالا این اعتیاد حتی میتونه اعتیاد به کار باشه، نه فقط اعتیاد به مواد. هر چیزی که شما رو بتونه از حیطه بازجویی افراد بیرون بکشه. احتیاج به واکاوی هست، اگر تشریف بیارید انشالله بهتر میتونم توضیح بدم. این که زود به هم بر میخوره و در مواردی سر خود پسندیم فعاله. خب این که زود بهت برمیخوره دلایل برطوری داره، ولی این که سر خود پسندت فعاله بعد گزاره های به چیه احتیاج داره که بیشتر بدونم ازت. گزاره به ما خیلی مهمه. من وقتی ذهنی میشم میفتم گاهی یه روز کامل خوابم کلا توان ازم میگیره، برای اینکه خواب سیستم فراره و مثل اعتیاد، خواب و اعتیاد مثل سیستم فرار عمل میکنه و آدم وقتی که زیاده از حد گفتگوی ذهنی داره ذهن کات میکنه برای اینکه آرامش برقرار بشه. نظرتون راجع به ازدواج دختر پسر تو سن پایین چیه؟ اینا که 15-18 سال ازدواج میکنن آیا میشه گفت با حمایت خانواده میشه خوب پیش بره؟ عشق 15-18 سالگی عشق هورمونی اروسه. اروسه که از انواع عشق در مفاهیم یونان. عشق هورمونی کاملا تا حداقل 1-2 سال تو این 15-18 سالگی بسیار میتونن خوشبخت باشن با هم، ولی معلوم نیست که وقتی هورمون فروکش کنه و یا اینکه متوجه جفت های دیگه بشه چه اتفاقی میفته، چون اینا هنوز شخصیتشون شکل نگرفته و هنوز اصلا نمیدونن چی میخوان، چی هستن، چی نیستن و فقط به سکس فکر میکنن، نه که خودشون به سکس فکر میکنن. غریزه بقا اونا رو به تولید مثل تشویق میکنه. چقدر وقت دارم؟ 4 دقیقه.
چند روز پیش که موج شدید بود یک تکنیک آینه دادم، یه جور شانس گرفتم. تکنیک سختی بود برام ولی جدیداً زیاد استفاده می‌کنم. بله تکنیک آینه، اتفاقاً که از بچه‌ها پرسید از جدیدا که تکنیک آینه چیه. تکنیک آینه یعنی اینکه ما عادت داریم که همیشه وقتی که بهمون میگه یکی میگه آ ما میگیم ب، یعنی همیشه اگر یک کاری در بیرون اتفاق میفته که قبلا ما تجربهش رو داشتیم و جز الگوهای رفتاری ماست، وقتی که مثلا یکی یک کاری میکنه ما یه حرکت همیشگی میکنیم. مثلا اگر که یکی از مثلا سر شکلمون ایراد بگیره قهر میکنیم، یا یکی بازجویی میکنه قهر میکنیم، یا اینکه پرخاش میکنیم. گزاری به هر کسی مخصوص به خودشه و اون گزاره ب رو وقتی که قطع میکنی و غلافش رو عمل میکنی، یعنی ذهن به تو میگه الان اخمتو بکن بکش برو، رابطو بکش برو، یا دیگه باش حرف نزن، یا اینکه یه چیزی بهش بگو، یا یک مطلقی بهش بگو. وقتی که خلاف اون عمل میکنی یعنی یک پایان دیگه ای بر اون سناریو در نظر میگیری، یه چیز دیگه ای میگی، یه کار دیگه ای میکنی و در بهترین شکل آینه میکنی، یعنی درست برعکسش رو انجام میدی، نتیجه کاملا برمیگرده. خب من دیگه الان فکر کنم میخوام برم، خیلی هم سوال کردین. حالا من که همیشه آخر لایو میگم که بابا جان اینجا که حرف میزنین سوال میکنین خب بنویسین اون زیر، من نمیتونم که همه رو جواب بدم و توجه داشته باشید که قطع نشدیم. یعنی چی؟ یعنی دوباره امنیت سایبری برگشته، ما میتونیم دوباره با هم دیگه حرف بزنیم. خب اگه بتونیم من هفته یک بار میام. به سعیده هم گفتم که چون معمولا من وقتی که لایو حرف میزنم خب راجع به مباحث صحبت میشه، من توضیح میدم، یک سوالایی رو که ممکنه عام‌تر باشه توضیح میدم و چون تصویریه اینا رو سعیده ازش یه دونه ریلای کوتاه درست میکنه و تحت اون ریل هایی که میبینید این پایین هست گذاشته میشه، یعنی خود لایو گذاشته میشه، ریل های تختی شدهش هم گذاشته میشه و قرار شد که سعیده دوباره شروع کنه چون اینترنت نداشتیم، اونم نداشت، منم نداشتم. اینترنت داشتیم، فیلتر شکن نداشتیم و الان مثل که گویا اوضاع بهتره، خدا رو شکر. ما رو به سخت جانی خود این گمان نبود ولی اتفاق افتاد. به همه کسانی که جدید اومدن خوش آمد میگم و امیدوارم که شاگردان معرفت نفس روز به روز بیشتر بشن و این بچه‌هایی که الان هستن که من خیلی ازشون راضیم، خیلی ازشون راضیم و چقدر خودشون راضین از تغییراتشون، از روابطشون، از اتفاقاتی که برشون میفته و هر بار که گشایشی تو زندگی هر کدوم پیدا میشه، گشایشش در وجود من و زندگی من هم اتفاق میفته. خب حالا اینکه من خداحافظی میکنم ازتون و امیدوارم که هفته آرومی داشته باشید. الانم به من گفتش که وقت خوابته، گوشیم به من خبر میده الان ساعت 8، من یکم میرم استراحت میکنم بعدم میرم میخوابم. بعد فردا هم براتون استوری میذارم. بعد همه آلوچه ها رو هم پختم. آلوچه پختم، لواشک، و امسال برای اولین بار آلوچه و لواشک پختم از محصولات حیات. برکت خداوند زیاده، انشالله در زندگی همتون برکت جاری باشه و منم کنارتون باشم. مرسی تا دفعه دیگه، خدا نگهدارتون.